در تاریخ پرفراز و نشیب اسلام کمتر شخصیتی را میتوان یافت که به اندازه معاویه بن ابی سفیان بحث برانگیز باشد. مردی که از مخالف سرسخت اسلام به خلیفه قدرتمند مسلمین تبدیل شد و سبک حکمرانی او تا قرنها بعد بر جهان اسلام تأثیر گذاشت. سبک حکمرانی معاویه ترکیبی پیچیده از سیاست ورزی ماهرانه و حیله‌گری‌های زیرکانه بود. او که در مکتب سیاست قریش پرورش یافته بود، به خوبی می‌دانست چگونه از ابزارهای قدرت برای پیشبرد اهدافش استفاده کند. این ویدیو داستان زندگی معاویه بن ابی سفیان است. مردی که خلافت اسلامی را به سلطنت تبدیل کرد و از سلسله بنی امیه را پایه‌گذاری کرد و قلمرو اسلام را از غرب تا اقیانوس اطلس و از شرق تا هند و چین گسترش داد. با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید تا داستان زندگی یکی از مشهورترین مردان عرب را برایتان روایت کنیم. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. در سال 5 قبل از بعثت پیامبر اسلام در شهر مکه پسری به دنیا آمد که سرنوشتش با تاریخ اسلام گره خورده است. این کودک که نامش را معاویه گذاشتند فرزند ابوسفیان و هند بنت عتبه بود. خانواده اشرافی از قبیله قریش که در آن زمان از قدرتمندترین خاندانهای مکه به شمار می رفتند. معاویه در دوران کودکی و نوجوانی شاهد ظهور و گسترش اسلام بود. پدرش ابوسفیان از سرسخت‌ترین مخالفان پیامبر اسلام به شمار می رفت و سالها علیه مسلمانان جنگید. اما سرانجام در سال 8 هجری 630 میلادی هنگامی که پیامبر اسلام مکه را فتح کرد، ابوسفیان و خانواده‌اش از جمله معاویه اسلام آوردند. پیش از آن ابوسفیان که رهبری سپاه مکه را بر عهده داشت، در چند جنگ مختلف رو در روی حضرت محمد که به تازگی به بعثت رسیده بود جنگیده بود. معاویه نیز همراه پدرش در بدر، خندق و چند جنگ دیگر بر ضد پیامبر اسلام جنگیده بود. مادرش هند نیز از دشمنان سرسخت محمد در مکه بود. او همان زنی است که پس از کشته شدن حمزه عموی پیامبر در جنگ احد بدن او را مسله کرد و جگر او را به دندان گرفت. همین امر سبب شد تا به هند جگرخوار مشهور شود. سرانجام پس از دشمنی و پیکارهای متعدد، ابوسفیان در سال 8 هجری به هنگام فتح مکه با وساطت عباس ابن عبدالمطلب نزد پیامبر آمد و اسلام آورد. پیامبر خانه او را پناهگاه امن اعلام کرد و او و اطرافیانش را بخشید و از مجازاتشان صرف نظر کرد. از آن پس بود که آنان با نام طلقا یا آزاد شدگان مشهور شدند. این تغییر مسیر زندگی سرآغاز دوران جدیدی برای معاویه جوان بود. او که از هوش و استعداد فراوانی برخوردار بود، به سرعت جایگاه خود را در میان مسلمانان پیدا کرد. برخی منابع گفتند که پیامبر او را به عنوان یکی از کاتبان وحی برگزید و این آغاز مسیر پرفراز و نشیب معاویه در تاریخ اسلام بود. اما به نظر می رسد این ادعا صحت نداشته باشد و احتمالاً بعدها توسط معاویه و اطرافیانش ساخته شده باشد. چرا که پیامبر بعد از فتح مکه به مدینه بازگشت و تا آخر عمر در همانجا بود و معاویه نیز ساکن مکه بود. پس از رحلت پیامبر اسلام در سال 11 هجری، معاویه به پیروی از پدرش از بیعت با ابوبکر سر باز زد.
بهانه معاویه و ابوسفیان این بود که ابوبکر از قبیله بنی تمیم است و خلافت باید از آن بنی هاشم یا بنی امیه باشد. سرانجام با اصرار هشام ابن عمرو، ابوسفیان و پسرش راضی به بیعت با ابوبکر شدند. معاویه که اکنون مردی جوان و بلند پرواز بود، به سرعت در مناصب حکومتی پیشرفت کرد. در زمان خلافت ابوبکر او به عنوان فرمانده نظامی در جنگ یمامه شرکت کرد و شجاعت خود را به اثبات رساند. معاویه سپس به همراه برادرش یزید در سپاه ابوبکر به شام رفت و در فتح شهرهای ساحلی سیدا، بیروت و سور حضور داشت. برادرش یزید در شام موفقیت‌های زیادی به دست آورد و دمشق فتح شد. یزید نیز به حکمرانی و ولایت دمشق برگزیده شد. اما اوج قدرتگیری معاویه در دوران خلافت عمر ابن خطاب رقم خورد. معاویه اعتماد خلیفه دوم را جلب کرد و عمر او را استاندار اردن و برادرش یزید را استاندار همه سرزمین شام کرد. پس از مرگ برادرش، عمر همه قلمرو شام را نیز به معاویه سپرد. این انتصاب نقطه عطفی در زندگی معاویه بود. او که اکنون حاکم یکی از مهمترین و ثروتمندترین مناطق امپراتوری اسلامی شده بود، با درایت و هوشمندی به تحکیم قدرت خود پرداخت. معاویه در شام حکومتی مقتدر و کارآمد ایجاد کرد. او با بهره‌گیری از تجربیات امپراتوری روم شرقی نظام اداری پیشرفته‌ای را پایه‌گذاری کرد. همچنین با سیاستمداری ماهرانه توانست حمایت قبایل عرب و مسیحیان بومی شام را جلب کند. در همین دوران معاویه توجه ویژه‌ای به گسترش قدرت دریایی مسلمانان نشان داد. او با درک اهمیت استراتژیک دریای مدیترانه به ساخت ناوگان دریایی قدرتمندی همت گماشت. این اقدام زمینه‌ساز پیروزی‌های بعدی مسلمانان در نبردهای دریایی با امپراتوری روم شرقی شد. با به قدرت رسیدن عثمان به عنوان خلیفه سوم، جایگاه معاویه مستحکم‌تر شد. عثمان که از خویشاوندان معاویه بود، اختیارات بیشتری به او داد و حتی فرماندهی کل نیروهای دریایی مسلمانان را به او سپرد. ما این دوران آرامش و قدرت چندان دوام نیاورد. با قتل عثمان، سومین خلیفه مسلمانان، در سال 656 میلادی، جهان اسلام با بحران بزرگی روبرو شد. مردم مدینه با اصرار فراوان از علی ابن ابی طالب خواستند تا خلافت را بپذیرد. او پس از مدتی تردید سرانجام خلافت را پذیرفت و اکثریت مسلمانان با او بیعت کردند. اما معاویه که در آن زمان حاکم قدرتمند شام بود، از بیعت با علی سر باز زد. او که خود را خویشاوند و ولی دم عثمان می‌دانست، خواستار قصاص قاتلان عثمان شد. معاویه ادعا می‌کرد که علی در قتل عثمان دست داشته یا حداقل در محافظت از او کوتاهی کرده است. علی ابن ابی طالب که می‌دانست این ادعاها بی اساس است و هدف اصلی معاویه حفظ قدرت خود در شام است، تلاش کرد تا از طریق مذاکره و نامه‌نگاری معاویه را به اطاعت از خلافت وادار کند. اما این تلاش‌ها بی‌نتیجه ماند و معاویه همچنان بر موضع خود پافشاری کرد. در این میان نائله همسر عثمان پیراهن غرق به خون او را همراه با نامه‌ای در بیان چگونگی کشته شدن او برای معاویه فرستاد. معاویه آن پیراهن را بر روی منبر مسجد دمشق نهاد و در سخنانی احساسات همگان را برانگیخت. او حتی پیراهن عثمان را در بین سپاهیان شامی به گردش درآورد. این اقدامات شامیان را بسیار برانگیخت تا آنجا که مردم بر آن پیراهن گریستند و مردانی از شام نیز سوگند خوردند که تن خود را با آب نشویند و بر بستر نیارامند مگر آنکه از قاتلان عثمان انتقام گیرند. معاویه با این روش زمینه را فراهم کرد تا شامیان را زیر پرچم خونخواهی عثمان هم نوا و هماهنگ کند.
پس در حالی که در مدینه مردم بر خلافت علی بیعت کردند، در شام نیز شامیان با معاویه بر سر خونخواهی عثمان بیعت نمودند. به توصیه عمرو عاص باید در میان شامیان این چنین شایع می‌شد که علی عثمان را کشته است. عمرو عاص به معاویه گفته بود که تو نمی‌توانی مستقیما مردم را از بیعت با علی باز داری، پس در میان مردم پراکنده کن که علی عثمان را کشته است. بنابراین خونخواهی عثمان خود بهانه خوبی به دست معاویه میداد تا از بیعت با علی خودداری کند. او به خوبی میدانست که اگر با علی بیعت کند و خلافتش را بپذیرد، دیر یا زود از امارت شام کنار گذارده خواهد شد. این اختلاف به سرعت به یک درگیری نظامی تمام عیار تبدیل شد. در سال 37 قمری 2 سپاه در منطقه صفین در کرانه رود فرات رو در روی یکدیگر قرار گرفتند. این نبرد که به جنگ صفین معروف شد و 2 ماه به طول انجامید، یکی از سرنوشت سازترین وقایع تاریخ اسلام بود. در این نبرد سپاه علی برتری نظامی داشت و نزدیک بود معاویه را شکست دهد. اما در لحظات حساس نبرد، عمرو عاص مشاور زیرک معاویه پیشنهاد کرد تا قرآنها را بر سر نیزه کنند و خواستار حکمیت شوند. این ترفند باعث تفرقه در سپاه علی ابن ابی طالب شد. گروهی از سپاهیان علی که بعدها به خوارج معروف شدند، اصرار داشتند که جنگ باید متوقف شود و به حکمیت تن داده شود. علی که می‌دانست این اقدام معاویه نیرنگی بیش نیست، تلاش کرد تا سپاهیانش را متقاعد کند که به جنگ ادامه دهند. اما فشار این گروه چنان زیاد بود که علی ناچار شد به حکمیت تن دهد. این تصمیم نقطه عطفی در تاریخ اسلام بود که منجر به تضعیف موقعیت علی و تقویت جایگاه معاویه شد. ماجرای حکمیت به نفع معاویه تمام شد. ابو موسی اشعری نماینده علی فریب نیرنگ عمرو عاص را خورد و در نهایت نتیجه حکمیت به سود معاویه رقم خورد. این رویداد باعث شد تا موقعیت معاویه تقویت شود و او بتواند ادعای خود را برای خلافت را مشروعیت ببخشد. پس از حکمیت گروهی از سپاهیان علی ابن ابی طالب که به خوارج معروف شدند علیه او شورش کردند. آنها معتقد بودند که علی با پذیرش حکمیت مرتکب گناه شده است. این امر منجر به جنگ نهروان شد که در آن علی خوارج را شکست داد. پس از جنگ صفین، معاویه عملاً به عنوان حاکم مستقل شام به حکومت خود ادامه داد. او با درایت و سیاستمداری به تدریج حمایت بسیاری از بزرگان و قبایل عرب را جلب کرد. در این میان علی که با مشکلات داخلی متعددی روبرو بود، نتوانست اقدام مؤثری علیه معاویه انجام دهد. معاویه با استفاده از این فرصت به تدریج مناطق بیشتری را تحت کنترل خود درآورد و حتی به مصر نیز دست یافت. سرانجام در سال 40 هجری امام علی توسط یکی از خوارج به نام عبدالرحمن ابن ملجم در مسجد کوفه به شهادت رسید. این رویداد پایانی بر درگیری مستقیم امام علی و معاویه بود، اما آغازی بر دوران جدیدی در تاریخ اسلام بود. معاویه از زمان خلافت علی به خلافت چشم دوخته بود و بعد از شهادت او موقعیت را مناسب دید. مردم در عراق با حسن ابن علی بیعت کردند، ولی معاویه در شام ادعای خلافت کرد. معاویه به عراق لشکر کشید و حسن ابن علی با 12,000 نفر به مقابله برخاست. معاویه که اکنون قدرت بیشتری یافته بود، با تهدید و تطمیع بسیاری از فرماندهان سپاه امام حسن را از او جدا کرد. سرانجام حسن ابن علی برای جلوگیری از خونریزی بیشتر ناچار به صلح با معاویه شد. معاویه وارد کوفه شد. او سال 41 هجری را عام الجماعه یعنی سال وحدت نامید، زیرا امت به استثنای خوارج با یک خلیفه بیعت کردند. این رویداد آغاز دوران جدیدی در تاریخ اسلام و نخستین سنگ بنای سلسله پادشاهی امویان در تاریخ بود.
سلسله‌ای که 90 سال در تمام ممالک اسلامی ادامه یافت و از آن پس بیش از 7 قرن در اندلس جریان داشت. معاویه که اکنون خود را خلیفه مسلمین می‌خواند، پایه‌های حکومت اموی را بنا نهاد. او دمشق را به عنوان پایتخت خود برگزید و از آنجا بر سرزمین پهناور اسلامی حکم می‌راند. دوران خلافت معاویه با گسترش قلمرو اسلامی همراه بود. او که سالها تجربه حکومتداری در شام را داشت، با ترکیبی از تدبیر، حیله‌گری و تهدید و تطمیع به اداره امور می پرداخت. در دوران او مرزهای اسلام تا شمال آفریقا و آسیای میانه گسترش یافت. حتی قسطنطنیه، پایتخت امپراتوری روم شرقی، 2 بار مورد محاصره نیروهای مسلمان قرار گرفت. معاویه در عرصه داخلی نیز سیاستمدار ماهری بود. او با بهره‌گیری از سیاست چماق و هویج توانست مخالفان خود را مهار کند. بخشش‌های سخاوتمندانه به بزرگان و شاعران در کنار برخورد قاطع با مخالفان سرسخت از ویژگی‌های حکومت او بود. بارزترین اقدام معاویه برای تغییر خلافت به سلطنت، موروثی کردن خلافت بود. یکی از نکات مهم معاهده صلح بین حسن ابن علی و معاویه این بود که معاویه حق ندارد کسی را به عنوان جانشین خود بعد از مرگ تعیین کند و تصمیم گیری در این زمینه باید به مردم واگذار شود. اما پس از وفات حسن ابن علی، معاویه به علت اینکه هیچ کس جرأت مخالفت با او را نداشت، پیمان شکنی کرد و پسرش یزید را به عنوان جانشین خود تعیین نمود. این اقدام که با سنت انتخاب خلیفه توسط شورا مغایرت داشت، با مخالفت بسیاری از بزرگان اسلام روبرو شد. اما معاویه با ترکیبی از تطمیع و تهدید سرانجام موفق شد بیعت اکثر بزرگان را برای یزید بگیرد. معاویه سرانجام در سال 60 هجری در سن 78 سالگی در دمشق درگذشت. او در حالی چشم از جهان فرو بست که امپراتوری پهناوری را برای پسرش یزید به ارث گذاشته بود. اما این میراث بذر اختلافات و درگیری‌های آینده را نیز در خود داشت. میراث معاویه در تاریخ اسلام موضوعی بحث برانگیز و پیچیده است. معاویه نخستین کسی بود که سادگی حکومت اولیه را تغییر داد و تجمل و استبداد را وارد آن کرد. طرفدارانش او را سیاستمداری کاردان و حاکمی موفق می‌دانند که توانست وحدت امت اسلامی را حفظ کند و مرزهای اسلام را گسترش دهد. اما مخالفانش او را غاصب خلافت و عامل انحراف مسیر اسلام از مسیر اصلی آن می‌دانند. فارغ از این اختلاف نظرها نمی‌توان تأثیر عمیق معاویه بر تاریخ اسلام را نادیده گرفت. او با تأسیس سلسله اموی الگویی از حکومت را در جهان اسلام بنیان نهاد که تا قرنها بعد ادامه یافت. سیستم اداری که او پایه‌گذاری کرد، زیربنای نظام حکومتی در بسیاری از سرزمین‌های اسلامی شد. همچنین اقدامات معاویه در زمینه گسترش قدرت دریایی مسلمانان نقش مهمی در تغییر موازنه قدرت در منطقه مدیترانه داشت. پیروزی‌های دریایی مسلمانان در دوران او و پس از آن زمین ساز گسترش اسلام در شمال آفریقا و حتی اروپا شد. از سوی دیگر سیاست‌های معاویه در زمینه موروثی کردن خلافت و سرکوب مخالفان بذر اختلاف عمیقی را در جامعه اسلامی کاشت. این اختلافات که در دوران پسرش یزید به اوج خود رسید، منجر به وقایع دردناکی چون واقعه کربلا شد و شکاف عمیقی در امت اسلامی ایجاد کرد که تا امروز نیز ادامه دارد. یکی از مهمترین ویژگی‌های حکومت معاویه سیاست تطمیع دیگران بود.
این سیاست شامل اعطای هدایا، مقام و امتیازات به مخالفان بالقوه بود. معاویه می گفت: ما کاری را که با پول بتوانیم انجام دهیم با زبان نمی کنیم. کاری را که با زبان می شود کرد با شلاق نمی کنیم و کاری را که با شلاق بتوان کرد با شمشیر نمی کنیم. وقتی ناچار شویم از شمشیر هم استفاده خواهیم کرد. اما همین سیاست از نگاه منتقدان نوعی رشوه‌دهی سیستماتیک تلقی می شد. ابن ابوالحدید می نویسد: معاویه نخستین کسی بود که درهای رشوه را گشود و اموال مسلمین را به ناحق به دیگران می بخشید. معاویه در عرصه تبلیغات نیز استاد بود. او با استفاده از شاعران و خطیبان به ترویج فضائل خود و تخریب چهره مخالفانش می پرداخت. حتی پس از صلح با حسن بن علی، سیاست لعن و ناسزاگویی به علی خلیفه چهارم مسلمین را در قلمرو خود رواج داد. معاویه به فرمانداران خود دستور داد تا بر منابر علی و خاندانش را لعن کنند و از آنان بیزاری بجویند. در مجموع سبک حکمرانی معاویه را میتوان ترکیبی از سیاست ورزی ماهرانه و حیله‌گری‌های زیرکانه دانست. او توانست با استفاده از ابزارهای مختلف از جمله تحریف تاریخ، جعل احادیث، تفرقه افکنی و تبلیغات قدرت خود را تثبیت کند و سلسله اموی را پایه‌گذاری نماید. معاویه در میان اهل سنت جایگاه خود را به عنوان صحابی پیغمبر و کاتب وحی حفظ کرده است. عنوان خال المؤمنین به معنی دایی مؤمنان که به سبب ازدواج خواهرش با پیامبر از آن استفاده می کرد، بر جایگاه او افزوده است. ابو موسی اشعری یک بار او را امین الله خوانده بود. با این حال مخالفت دو تن از خلفای راشدین با او، عمر ابن خطاب و علی ابن ابی طالب، باعث شده است علمای اهل تسنن در قائل شدن مرتبه عدل و رضوان برای او شک کنند. معاویه در بیعت رضوان حضور نداشته و از سابقون الاولون نیست و در غزوه ها با پیامبر حضور نداشته است. اتفاقاً برعکس، او و پدرش در چند جنگ با پیامبر و مسلمانان جنگیده است. در نهایت هم موقعی اسلام آورده که مسلمانان مکه را فتح کرده بودند و او و پدرش و مادرش چاره دیگری نداشتند. عباسیان نیز با اینکه سنی بودند همواره در خطبه ها معاویه را لعن می کردند. امروزه دیدگاه مذاهب چهارگانه اهل سنت درباره معاویه یکسان نیست. برای مثال، حنفی ها او را عادل می دانند و در مقابل انتقاد به معاویه برای دشنام دادن به علی ابن ابی طالب و یا عهد شکنیش در عهدنامه صلح با حسن ابن علی و انتخاب یزید به جانشینی خود، می گویند او مجتهد بوده و به اجتهادش عمل کرده است و هرچند در این اجتهادها نیز اشتباه کرده باشد، نزد خدا مأجور است. بر اساس گزارش منابع تاریخی، معاویه از همان ابتدا که سرپرستی شام را در زمان عمر به عهده گرفت، به سمت تجملگرایی و زندگی اشرافی رفت. زمانی که عمر خلیفه دوم به شام رفت، از زندگی پرزرق و برق معاویه شگفت زده شد و او را به کسرای عرب تشبیه کرد. عمر او را ملامت کرد و گفت در حالی که به من گزارش می دهی محتاجان زیادی گرد توست، چنین شکوه و جلالی به راه انداخته ای؟ همچنین بنابر گزارش ها برخلاف خلفای پیشین، معاویه از همه مردم بهتر می پوشید و خوراکش نیز از همه بهتر بود. گفتند که او صبحها دیر از خواب بیدار می شد و مراجعان را پشت در به انتظار می گذاشت. ابن ابوالحدید درباره معاویه میگوید: او به پرخوری و شیفتگی خوراک مشهور بود. شکم او چنان بزرگ بود که وقتی می نشست روی رانهایش می افتاد. معاویه در عین حال که در مورد صله دادن و اعطای اموال بخشنده بود، اما در مورد خوراک بخل می ورزید. او هنگامی که بر سر سفره می نشست به کم قانع نبود و فراوان می خورد، اما با این حال سیر نمی شد.
هنگامی که دستور میداد سفره را جمع کنند می گفت به خدا سوگند سیر نشدم ولی خسته و ملول گشتم. این هم داستان زندگی معاویه ابن ابی سفیان، پایه‌گذار سلسله بنی امیه. نظر شما درباره معاویه چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برایمان بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله را هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم باخبر شوید.